امیال کافرها خودشان اعلان میکنن، میگه اگه در افغانستان شریعت الله تطبیق شود ما کتش رابطه را قطع میکنیم. صراحتا کفر خدا میگه، والله به صراحتا دشمنی خدا با امرای الله اعلان میکنه. والله نماینده آلمان گفت، من خودم در فیسبوک خواندم این خبر است، نماینده آلمان گفت، نماینده امریکا گفت، نماینده ملل متحد گفت، نماینده روس گفت. بالاخره اینمی نمایندهایی که میگن که اگر در یک مملکت شریعت الله تطبیق شود ما کتازیا کل رابطه خدا قطع میکنیم. معلوم دار که کافر دشمن الله است، دشمن شریعت الله است، دشمن موضوع نیست. به خاطر که ما دشمنی میکنه وقتی که موضوع دوست الله هست. همین کافرای قریشی که رسول الله صلی الله علیه و آله در غزوه بدر و احد گردنایشان زد، یا که پیغمبر صلی الله علیه و آله از نگاه جسمی بسیار پیغمبر را دوست داشتند، روزی که پیغمبر صلی الله علیه و سلم لا اله الا الله را بیان کرد، ابو لهب، ابو جهل کل از دشمنش شدن. چرا پیش از این دوست پیغمبر بودن و بعد از این دشمن شدن؟ به خاطر از اینکه اینا دشمن چی هستن؟ لا اله الا الله هستن. در بسیاری جایا که ببینید، دیروز یک جوان گفت که والا ما در روسیه در فلانی جا یک فابریکه کار میکنیم، میگه که اگر ریش داشته باشید این فابریکه رو نمیگیرید. یعنی دشمن سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم است. این حالو که دشمن الله هست، چی کنمش که خوب برک میکنه؟ دشمن الله هست، خوب اکسکیوز می میگه، اکسکیوز می خود در جیب خود بانه، چون دشمن الله هست، دشمن ما هست. کسی که به الله دشمنی خود اعلان میکنه، برادرتان باشه کافر است، بچه کاکایتان باشه کافر است، بچه خالیتان باشه کافر است، پدرتان باشه کافر است، پسرتان باشه کافر است، خانم و دختر و خواهرتان باشه. وقتی که دشمن الله باشه او دشمنت باید باشه.